درود بچه ها. تو کانال نابالیسم مدرن عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدیم. دوستان تو این ویدیو میخوایم یک مقدمه فشرده در رابطه با مفهوم اراده در شمنیسم و نابالیسم کاستاندا ارائه کنیم خدمتتون. فقط قبل از اینکه بحث رو استارت بزنم یه نکته رو بگم که بحث مربوط به انضباط رو تا یکی دو جلسه دیگه که در پیش داریم فینیش آفش میکنیم. بعد از اون میخوام به قضیه مؤلفه های انضباط بپردازم، دونه دونه رو هر کدوم متمرکز بشن. قضیه کمین و شکار، مرور دوباره، رویابینی و غیر ذالک. ما در مورد انضباط صحبت کردیم و قبلش به عنوان مقدمه اومدیم در مورد مسیر هوش یا مسیر دل براتون گفتیم و ارتباطش با انضباط. بعد اومدیم یک مثلث انرژی براتون بنا کردیم که اساس انضباط، قاعدش انضباط، دو ضلع دیگه پیوند با تجرید و اراده است. در مورد ارتباط با روح هم براتون جلساتی گذاشتیم و امروز میخوایم در مورد اراده و راههای دستکاری اراده براتون یک کم بگیم. از یه نکته شروع میکنم. برای سیر در ناشناخته و تجربه ابر آگاهی و هر چیز دیگری از این دست ما به انرژی نیاز داریم، درست؟ انرژی طبق اون مثلثی که من خدمتتون عرض کردم اسمشو گذاشتیم مثلث انرژی، دارای سه ضلع هستش که به طور موازی باید پیش گرفته بشه. که ما گفتیم اساسش همون انضباطه. یک ضلعش روح و دیگری اراده. انضباط رو ما در جلسات اولیه هم براتون یک تعریف مقدماتی ارائه کردیم که به مجموعه استراتژی‌های مسیر مبارز برای تعادل و تکامل کالبد انرژی به اختصار میگیم انضباط، درست؟ نکته که وجود داره اینه که سالک به محض قصدمندی برای انضباط کالبد انرژیش به طور خودکار آموزش رو شروع میکنه. به طور خودکار از هر چیزی یاد خواهد گرفت. هر چی که در زندگیش اتفاق میفته و تجربه میکنه. در واقع این همون چیزی هستش که ما بهش میگیم شروع فرایند بیدارسازی کالبد انرژی. در مکتب شمنها تقدیر دقیقاً چه جایگاهی داره؟ آیا باید مشکلات و سنگ‌هایی که در تونال پیش پای سالک می‌افتد و باعث توقف‌های گاه و بیگاه می‌شود را تقدیر دانست؟ ببینید در این مورد من خیالتون راحت کنم. شمنها کلاً نگاهشون علیه به کیهان، یعنی همه چیز رو دست تقدیر می‌دونن و تقدیر در دست روحه. دقت می‌کنید؟ یعنی اصلا چیز تصادفی وجود نداره. هر آنچه که یک سالک و غیر سالک تجربه می‌کند دست روح هست و این تقدیره. با این جمله کلی فکر کنم دیگه جوابتون رو گرفتید. همه چیز تبدیل میشه به آزمون، همه اتفاقات و تجربیات تبدیل میشه به آزمون برای این موجودات ارگانیک. اما سالک مبارز کارش اینه که آزمون رو به تجربه تبدیل کنه. حالا بهش خواهم پرداخت. چرا؟ با این هدف که او ارادهش رو نگه داره دیگه، در یک سطح انرژی نسبتاً متعالی اراده‌مند باقی بمونه. در مورد اینکه سرنوشت یعنی چی، از شامل چه مواردی میشه، به صورت کلی زندگی ما رو در بر میگیره. بله، اگر منظور همون تقدیره چنینه. شامل همه ابعاد حیات یک موجود زنده و آگاه هستش. یعنی از تک تک کارهایی که از یک کالبد انرژی سر میزنه بگیر برو تا تمامی اتفاقات و پدیده هایی که این کالبد انرژی تجربه میکنه. همه اینها در چارچوب سرنوشت تقدیر معنا داره. اوکی؟ هم به صورت کلی زندگی ما رو در بر میگیره، هم جزئی. حالا اینکه میخوای به تناقض و تضاد تفسیری برسی که پس اراده جایگاهش کجاست، اراده هم سر جای خودش هست. اراده چیه؟ حالا من یه سوال بپرسم. اراده چیست؟ از نگاه معرفت نابالیسم اراده چگونه تعریف میشود؟ نظرتون رو بگید بر ما. و اینم میدونید دیگه، هر جنگجویی، هر جادوگری در واقع تفصیل خودشو داره. یعنی با توجیهی که باهاش راحت تره کار میکنه. لزوما این توجیه با توجیه یک سالک با این ساحر دیگه فرق داره. لزوما مساوی نیستش. دقت میکنیم. بستگی به سطح انرژی هم داره. بر حسب سطح انرژی اون تفسیر در واقع ایوالو میکنه. رشد پیدا میکنه. در واقع پیشرفته تر میشه. اراده چیه؟ شما اراده رو چی تعریف میکنید؟
اراده قصد شخصی شده است. بسیار خوب. حالا قصد چیه؟ میتونیم دیگه بگیم قصد هم همون نیروی ناشناختنی هستش که در واقع از اعماق کیهان نشأت میگیره و سرنوشت موجودات زنده رو رقم میزنه. بنابراین نتیجه‌ای که این وصف به ما میده اینه که اون نیروی ناشناختنی که در واقع سرنوشت موجودات زنده و به خصوص انسان‌ها رو رقم میزنه که مورد سوال دوستتون بود، اون نیرو قابلیت شخصی شدن داره. یعنی متناظر با هر کالبد انرژی زنده‌ای که در کیهان زیست میکنه، اون نیروی بیکران یه جور میتونه کانالیزه بشه به طور فردی. دقت میکنی؟ این وصف ما رو به این نتیجه میرسونه که البته نتیجه درستی هم هست. یعنی چی؟ یعنی من میتوانم به آن نیروی تجریدی که تقدیر همه موجودات رو رقم میزنه متصل بشوم و از اون طریق افعال سرنوشت خودم رو به دست بگیرم، ولو به طور نسبی. که اینم دنقان توضیح میده فقط با ذخیره‌سازی انرژی امکان پذیره. یعنی مسئله پیچیده نیست. دقت کنید، مسئله پیچیده‌ای در کار نیست. همش برمیگرده به سطح انرژی که سالک یا جنگجو بر حسب انضباطش ذخیره‌سازی و پس‌انداز میکنه. قصد نیروی غیر شخصی است ولی با سالکان رابطه شخصی برقرار میکنه. بله. دیگه چی بچه‌ها؟ اراده رو دیگه چه شکلی میتونیم تعریف کنیم؟ حالا ما نخواستیم یه تعریف یونیک ارائه بدیم. توی کانتکست نوالیسم مدرن اراده رو ما تعریف نکردیم و خوب کاری هم کردیم. خاطر اینکه اراده تعریف نشده است. درست همونطور که نقطه و خط رو توی هندسه تعریف نمی‌کنیم. توجه می‌کنید؟ مثل آگاهی هم یه چیز تجریدیه. اینا تعریف شدنی نیستن. فقط دیدنی هستن. توسط یک بیننده انرژی ادراک و مشاهده میشن. بنابراین ما نمیتونیم اینا رو تعریف کنیم. اون چنان که سالک رو تعریف می‌کنیم، اون چنان که تونال رو تعریف می‌کنیم، اون چنان که دقت رو تعریف می‌کنیم. اراده رو تعریف نمی‌کنیم. فقط الان می‌خوایم وصفش بکنیم. نظرتون رو بگید برامون. قصد به اقتدار سالک پاسخ میداد. بله اینم درسته. این در واقع میشه ترجمه دیگری از همون چیزی که ما گفتیم. قصد یا روح یا تجرید یا ناوال فقط و فقط به انرژی پاسخ میده. نیرویی که ما را به قدرت به جلو میبره تا درک بیشتری از خود و جهان پیدا کنیم. بله این یکی از نتایجشه. هرچند همین جانبه نیست ولی یکی از مهمترین خواص مرکز اراده اینه که در واقع ما میتونیم به شناخت دست پیدا کنیم. نونخوان جایی توضیح داده دیگه، میگه تقدیر ما آموختن است. خب یعنی چی؟ یعنی تموم شد رفت؟ نه، یه بودش اینه که خب این که میگیم تقدیر ما آموختن معرفت است یا آموختن آگاهی است، آیا اصلا چنین پتانسیلی وجود داره که بشر بره دنبال علم و معرفت و دانش؟ این پاسخ مثبت دیگه. چرا؟ به دلیل وجود همین مرکز اراده در کالبد انرژی ما. بنابراین یکی از ممتازترین خصوصیت هایی که مرکز اراده به کالبد انرژی ما الحاق میکنه چیه؟ همین دستیابی به درک عمیق نسبت به خویشتن و جهان یا به طور کلی کیهان یا هستی. دیگه چی؟ اینا واضحه دیگه، چشم بندی نیست. نمیخوام شما رو ببرم توی کوچه پس کوچه های فلسفه دعوای اختیار و جبر را بندازم. من کاری که دارم میکنم اینه، بیننده به عنوان یک مرکز انرژی قوه اراده رو ادراک و مشاهده میکنه، به وجودش پی میبره که آقا این انسان که در قالب یک کره درخشان دیده میشه یه مرکز نورانی داره. این دقیقاً همون چیزی هستش که ما به اراده تفسیرش میکنیم. من دارم اینو به شکل مدرن براتون باز میکنم. دقت میکنی؟ به شکل مدرن دارم براتون تفسیرش میکنم که شما هم به یک همچین دیدنی به سبک مدرن برسید که بله یک چنین مرکزی پس در ما وجود داره که ما میتونیم به شناخت برسیم، میتونیم فعلی رو انجام بدیم، میتونیم بی‌عملی داشته باشیم، بی‌عملی تمرین بکنیم و ادامه مباحثی که این جلسه قراره بهش بپردازیم. شما باید بدونید که این پتانسیلی وجود داره. اگر اراده‌ای در کار نباشه که هیچی، ما تو هوایی مثلا هیچی معنی نداره. الان داریم در مورد این مفهوم اولیه صحبت میکنیم. میگیم که بحثی که قرار استارت بزنیم مینینگ فوله. این معنا داره. همینجوری پرت و پلا توی توهم نیستیم که حرف بزنیم. همین بحث ما در واقع بدون اراده معنی نداره. خب دیگه چی بچه‌ها؟ استنباطتون رو بگید برای ما. اراده قصد درونی شده است. توی هدیه عقاب میگه اراده نیرویی است از میان جسم پرتو می‌افکند. بله آفرین. آن هم در پی لحظه‌ای سکوت مطلق یا وحشت ناب یا اندوه بی‌پایان.
اراده اونقدر زیرساختیه که تو کتاب حقیقت دیگر میگه سالک مبارز به جز اراده و صبر چیزی ندارد و با این دو آنچه را که میخواهد میسازد. آفرین. باز دوباره تکمیل کرد بحث‌های ما رو دیگه. ترجمه کنی. حالا من میخوام اینو تو کانتکست نوالیسم مدرن با جنبندی همه این مطالب براتون مدرنیزش کنم. مفهوم اراده رو دقت بکنید. باز میگم نمیخوام تعریفش کنم، فقط میخوام یک وصف نسبتا جامع و کاملی از قوه اراده ارائه بکنم. اوکی دیگه. بقیه بچه‌ها چطور؟ نظری ندارین؟ خیلی خوب. بچه‌ها منم حالا استنباط خودمو میگم. اراده نیرویی است که در قالب پرتوهای درخشان از مرکز جسم فروزان یا کالبد انرژی ما به بیرون میجهه، به بیرون تراوش میکنه و هر آنچه که در تمامیت هستی ما معنا داره رو خوب دقت بکنید. هر آنچه که در تمامیت هستی ما معنا داره رو تحقق میبخشه. اوکی؟ بخش اولش حالا دوستتون اشاره کرد چون توی کتاب هدیه عقاب اومده دیگه، دون خوان توضیح میده. در واقع از دید یک بیننده انرژی اراده به چنین شکلی مشاهده و تجربه و توصیف میشه. من قبلا هم براتون گفتم که مرکز تخم مرغ درخشان ما که یک متناظر تونال هم داره در کالبد فیزیکی ما، شما باید در وسط کالبدتون رو درست اندازه بگیرید. ارتفاعتون رو نصف کنید و عرض بدنتون هم نصف کنید. یه جایی میشه تقریبا زیر ناف. اون نقطه میشه کانون ارادی شما که زمانی که شکاف ارادتون باز میشه با انگشت میانه دست چپ باید تماما فشار برید به داخل تا اون شکافه بسته بشه. دقت میکنید. بنابراین اینجا داریم از استعاره کمک نمیگیریم. ما تو نوالیسم مدرن هستیم. از دید یک بیننده انرژی اراده همین پرتوهایی هستن که از مرکز ثقل تخم مرغ درخشانمون به بیرون ساطع میشن. از دید یک بیننده انرژی به صورت پرتوهای درخشان و سیال رؤیت میشه. دقت میکنید. در مرکزیت تخم مرغ درخشان ما وجود داره. آیا در انسان فقط است؟ خیر. این نیرو که به قول دوستتون قصد شخصی شده است در حیوانات هم هست، در گیاهان هم این مرکز اراده وجود داره بچه‌ها. در حشرات، در انواع اقسام موجودات غیر ارگانیک همه‌شون وجود داره. و عرض به خدمتتون که میشه معادل سازیش کرد با یک مرکز تولید انرژی در ساختار درخشان. ساختار درخشان چیه؟ منظور ما همون کالبد انرژیه. اون 48 طیف سازواره انرژی من دیگه قبلا براتون توضیح دادم، گفتیم که 8 طیف از این 48 تا حامل آگاهی ان دیگه. این 8 طیف ما میدونیم که همشون مرکز تولید انرژی اراده رو دارن. دقت میکنیم. بگذاریم. خب بچه‌ها این بود مقدمه اجمالی بر مفهوم اراده که ذهناتون رو آماده کردم. یه خورده مبسوط‌تر در آینده براتون تشریحش کنم. بحث رو تا همینجا داشته باشید. سوالاتتون هم کامنت کنید.